تو این ویدیو درباره 2 کلمه مهم تاریخ قرن 20 صحبت میکنیم: آتاتورک و گالیپولی. آتاتورک، ما چند تا رهبر کشور میشناسیم که 80 سال بعد از مرگشون همچنان محبوب باشن. محبوب در این حد که عکسشون تو قاب ملت باشه. برای یک گروه بزرگی از مردم ترکیه، اردوغان مثلا یه سیاستمداری که امروز هست فردا نیست. آتاتورک ولی جایگاهش انگار جایگاه ابدیه. البته نه اینکه حالا من آدم اهل ترکیه ندیده باشم که با آتاتورک منفی باشه ها، دیدم هم بین کردها هم بین محافظه‌کارها و مذهبی‌ها، ولی نگاه عمومی به مصطفی کمال آتاتورک در ترکیه به نظر میرسه که همچنان مثبته. از آدمای تاثیرگذار تاریخ منطقه ماست در قرن 20 آتاتورک. معمار ترکیه جدیده، اونم در سرزمینی که چندین قرن با یه سنت کاملا متفاوتی اداره می شده. امپراتوری عثمانی که آتاتورک ترکیه رو ویرانه هاش درست کرد کم کسی نبود، طولانی بود، قدرتمند بود، قرنها باعث وحشت اروپا بود. 2 بار نزدیک بود حداقل 2 بار یا 3 بار وارد اروپا بشه، یعنی دروازه‌های وین رو هم رد کنه برسه اون طرف اروپا. و در طول 6 قرن یه همچین امپراتوری یه سنت محکمی هم درست میکنه. یه دورانی اصلا میگفتن ما جانشین پیغمبر اسلامیم، خلیفه ایم. روی ویرانه‌های چنین حکومتی آتاتورک آمد و جمهوری لاییکی درست کرد به نام جمهوری ترکیه. آتاتورکی که هم از نظر تاکتیکای نظامی و هم از نظر کارهای سیاسیش آدم موفقی میدوننش معمولا. ولی اینجا میخوایم ببینیم از کجا آمده بود و چی شد که اصلا اسمش افتاد سر زبونها. آتاتورک از کجا آمده بود؟ چی ساخته بود این شخصیت رو؟ کوله بارش چی بود که چنین اثری تونست بذاره؟ متولد کجای امپراتوری پهناور عثمانی بود؟ یادمونه دیگه عثمانی از عراق و ترکیه امروز هست تا بالکان. آتاتورک هم اهل تسالونیکی بود، یک منطقه‌ای در مقدونیه در یونان امروز و اون روز در بخش اروپایی عثمانی. از خانواده معمولی هم بود، همونجا درس خوند، رفت مدرسه نظام و بعد در تقریبا آخرین سالهای قرن 19 رفت به استانبول دانشگاه افسری، دانشکده افسری. تو اون دوره مصطفی کمال دلبستگی هم داشت به ترکان جوان. ترکان جوان یه گروهی بودن که دنبال اصلاحات در امپراتوری عثمانی بودن، مشکل پیدا کرده بودن با شکل اداره امور در عثمانی، دنبال مدرن شدن بودن و تو همون منطقه سالونیکی زادگاه آتاتورک هم پایگاهشون قوی بود. یه دوره‌ای هم در استانبول انگار دستگیر شد، زندانی شد به اتهام همکاری با مخالفین حکومت، منتها بعد آزاد شد. همکاریشو با مخالفین و مشخص‌تر با ترکان جوان ادامه داد. اینا کسایی بودن که می‌خواستن قدرت مطلقه سلطان رو محدود کنن، مشروطه رو یه مقدار برگردونن. سال 1910 یک سفری رفت اروپا آتاتورک، یعنی رفت اروپای غربی و میگن اونجا گفت که فرهنگ‌ها آره متفاوتن ولی تمدن یکی بیشتر نیست و اون هم تمدن اروپاییه. حالا به اون موقع آتاتورک کاره خاصی نیست، یک افسری در ارتش عثمانی و در یک جنگ‌هایی هم شرکت میکنه و میجنگه. در جنگ با ایتالیا میجنگه، در واقع همون جنگی هم هست که نشون میده عثمانی خود ضعیف شده، یک ترک‌هایی نشون میده در ساختار این کشور بزرگ و امپراتوری روزگار قدرتمند. و بعدش جنگ بالکان که توش یونانیا و سربا و مونتنگروی‌ها و بلغاریا و اینا پرچم جدا شدن برداشتن، میره اونجا میجنگه و اصلا همونجا میمونه، در سفارت عثمانی در سوفیه بلغارستان میمونه. همونجا هست که جنگ جهانی اول شروع میشه. جنگ جهانی اول قبلا ماجراشو تعریف کردیم. عثمانی میره متحد آلمان میشه و مصطفی کمال هم میشه فرمانده یه گروهانی مأمور میشه به گالیپولی که ژانویه 1915، یعنی چند ماه از شروع جنگ گذشته. شبه جزیره گالیپولی جایی که مصطفی کمال باهاش آشنا هم هست، قبلا اونجا جنگیده، جای مهمی هم هست. در طول تاریخ هم جای مهمی بوده، هم در دوران باستان، هم در زمان امپراتوری بیزانس و هم بعداً در زمان عثمانی. اصلا عثمانی با گرفتن گالیپولی بود که پاشو رسوند به اروپا. بعداً هم در جنگ بالکان و در جنگ کریمه جای مهمی بود تا رسیدیم حالا به جنگ جهانی اول. اینجاست که باید نبرد گالیپولی رو قصهش رو بگیم. هم در داستان آتاتورک مهمه، هم در داستان جنگ جهانی اول مهمه، هم در داستان تاریخ ترکیه مهمه، هم در داستان چرچیل که بعداً می‌خوایم تعریف کنیم. برای همین اینجا فرصت استفاده می‌کنیم داستان نبرد گالیپولی رو هم چند دقیقه میگیم. به قول کانال گریت وار میگفت گالیپولی کلمه‌ایه که واسه قهرمانان دنیای قدیم باعث شرم و خجالت و برای قهرمانان دنیای جدید باعث افتخار. حرف مهمی هست، حرف درستی هم هست. گالیپولی بین طرف برنده جنگ و طرف بازنده جنگ بود، ولی پیروز گالیپولی طرف
بازنده جنگ جهانی اول بود. عثمانی بود که تونست مقاومت کنه، به کمک آلمان ها البته تونست مقاومت کنه و اجازه نده که بریتانیایی‌ها و فرانسوی‌ها فرود بیان و اونطوری که می‌خواستن در گالیپولی پیشرفت کنن. اینا هم دست کم گرفته بودن، فکر می‌کردن راحت میرن، 4 جا رو شناسایی کردن، فرود میان و مینی رو میریزن و میرن جلو و تنگه رو میگیرن و کار تمومه. هم به روسیه نزدیک میشن، هم جلوی حمله ها رو میگیرن. ولی نشد. در جنگ جهانی اول یادمونه دیگه، بریتانیا و روسیه متحد هم هستن و عثمانی هم متحد آلمانه. انگلیس و فرانسه میخوان برن کشتیاشون رو برسونن نزدیک استانبول، هم بمب بریزن سر شهر که مثلا عثمانی از جنگ بیفته بیرون، همین که تنگه داردانل و تنگه بوسفور رو باز کنن که به متحدشون روسیه وصل بشن، بتونن چیز میز بهش برسونن از راه دریا و جلوی حمله بهش رو هم بگیرن. کلا هم یادمونه دیگه، اینا همه خیال میکردن اولش که کریسمس نشده جنگ تمومه. تابستون آگوست 1914 جنگ شروع شد، گفتن عید نشده برگشتیم. ولی همون سال 1914 جنگ در جبهه غربی به بنبست خورد. بریتانیای و فرانسوی ها افتادن دنبال راه حل های جایگزین برای ادامه جنگ. بریتانیا از جمله دنبال این بود که در جبهه های دیگه جنگ بتونه مثلا پیشروی کنه، یه پیروزیایی به دست بیاره. وقتی در جبهه غربی کار به بنبست رسیده، یادمونم هست داریم درباره بریتانیایی حرف میزنیم که بزرگترین امپراتوری دنیاست، از شرق تا غرب دستشه، همه جا مستعمره داره، حاکم دریاهاست. حالا اقتدارش درسته خود رفته زیر سوال، ولی کلی مستعمره داره. گفت من جنگو میتونم بکشم به اونجاها و همین کار رو هم کرد. شروع کردن مستعمره ها و منافع آلمان رو در آسیا و آفریقا و اینا بهش حمله کردن و این جنگ هم خودش کلی قربانی گرفت دیگه. در آفریقا از مریضی و بیماری و قحطی و خیلی آدما قربانی این سیاست هم شدن. یک جبهه دیگر جنگ در منطقه خاورمیانه نبرد با عثمانی بود. عثمانی که هم کانال سوئز دستشه، هم عراق دستشه، هم دریای مرمره، تنگه داردانل، تنگه بوسفور. گفتن بریم از راه دریا حمله کنیم به گالیپولی، فرود بیایم اونجا، نیرو بریزیم، کار عثمانی رو تمام کنیم. شاید اصلا اینطوری کار جنگم تمام شد. این نقشه‌ای بود که چرچیل پشتش بود. از در پشتی بریم بزنیم، جنگو ببریم. بکدور. چرچیل جوان، چرچیلی که خیلی اون موقع جوونه، لرد اول دریاداری امپراتوری بریتانیاست. رفتن و حمله کردن ولی موفق نشدن. هم مینگذاری کرده بودن ترکا تنگه داردانل رو، همین که آتیش ریختن سرشون از ساحل که مسلط هم بودن بهشون و اینا مجبور شدن نیروها رو پیاده کنن در شبه جزیره گالیپولی، یه جاهایی که نمیخواستن و طبق برنامه نبود و حتی اون جاهایی هم که فکر کردن دارن طبق برنامه پیاده میشن جای اشتباه بود، درست نشناخته بودن زمین رو. اولین درخشش مصطفی کمال هم انگار همینجا بود. نقطه حمله رو درست پیش بینی کرده بود و سر محل منتظرشون بود. منتظر نیروهای بریتانیایی و فرانسوی بود. بریتانیایی‌ها خیلیاشون هم از استرالیا و نیوزیلند و اینا اومده بودن. باز دوباره یه نشونه اینه که دست کم گرفته بودن، نیروهای کارآزموده‌تر ارتش خودشون رو نیاورده بودن. باز یادمون باشه اینا برای فرار از اون بنبست وحشتناک جبهه غربی، اون کانال ها اومدن اینجا. پیاده شدن در گالیپولی، بازم خوشبین بودن که میزنیم رو زمین کار اینا رو تموم میکنیم، غافل از این که این گالیپولی خودش میشه آغاز یک دردسر بزرگتری و شروع جنگ سختی در شرایطی دشوار به همون بدی وضع جبهه غرب. با این تفاوت که اینا اینجا گیر کردن، حالا راه فرارم ندارن. پس نبرد گالیپولی از مهمترین نبردهای جنگ جهانی اول. نیروی مهاجم بریتانیا تحت فرمان لرد اول نیروی دریایی چرچیل جوان، نیروی مدافع هم ارتش عثمانی به فرماندهی از جمله ژنرال جوانی به نام مصطفی کمال. دو تا از شخصیت‌های مهم قرن 20 اینجا در جنگ جهانی اول رو در روی هم قرار گرفتن. چرچیل البته در میدان نیست ولی خب داره اداره میکنه دیگه. هر دو طرف تلفات بسیار سنگینی دادن. تنگه داردانل میگن قرمز شد آبش، انقدر که خون ریخت همون 2 روز اول اینجا. اما ترک ها بودن که با تلفات دادن به هدفشون رسیدن، تونستن دفاع کنن و مهاجم رو پس برونن. برای همین هم آوازه مصطفی کمال بلند شد. یعنی نبرد رو آتاتورک بر همینه که میگن پیروز شد. خیلی تلفات داد ولی در واقع این شد از پیروزی‌های بزرگ عثمانی در جنگ جهانی اول و از اون مهمتر این شد نبردی که آتاتورک باهاش شناخته شد. همین نبرد پایه هسته مقاومت ترکان جوان رو ساخت که بعداً در جنگ‌های استقلال ترکیه به فرماندهی آتاتورک
جنگیدن. بعد از گالیپولی مصطفی کمال شد میجر جنرال و جالبم هست دیگه سرعت تاریخ رو ببینید که 8 سال بعد از گالیپولی فرمانده نیروهای عثمانی میشه اولین رئیس جمهور ترکیه. 8 سال. همونقدر که برای آتاتورک سرمایه شد البته پیروزی در گالیپولی، شکست بریتانیا به چرچیل ضربه زد. سالها بعد که چرچیل میخواست نخست وزیر بریتانیا بشه، سالها مثلا 20 سال بعد، همچنان مخالفینش میگفتن که آدمی که با اون خوشبینی بی‌دلیل، اون بی‌آبرویی و خسارت گالیپولی رو به بار آورد و ما چطوری می‌خوایم بذاریمش رئیس دولت وقتی دوباره در معرض جنگیم؟ اول جنگ جهانی دوم هیتلر اومده و داستانی که تو فیلم دارکست اور میتونیم ببینیم. اونجا میبینیم نقطه منفی بزرگ چرچیل که تا آخر عمرش هم واقعا تو کارنامه‌اش بوند و ولش نکرد، خوشبینی و اشتباهاتش در گالیپولی بود. اما چی شد که بریتانیا شکست خوردن؟ توی موزه ایمپریال وار میوزیم، موزه تاریخ جنگ سلطنتی لندن، من دیدم که میگفتش که شرایط بد محیط در واقع و البته اراده قوی مدافعین باعث شکست بریتانیا شد. واقعیتش هم اینه که بریتانیایی‌ها درست منطقه رو نمیشناختن. چند جا رو انتخاب کرده بودن که پهلو بگیرن پیاده بشن، نتونستن به اون جاها برسن، نه اینکه اون جاهایی که واقعا انتخاب کرده بودن اصلا جاهای درستی بود، اصلا درست هم انتخاب نکرده بودن و نیروهایی هم که اونجا فرستادیم میگیم نیروهای کارآزموده ترشون نبودن، دست کم گرفته بودن کلا. بعد هر جا هم رفتن ترکا دستشون رو خونده بودن و مسلط بودن و از بالا زدن، دمار از روزگارشون در آوردن. نیروهای بریتانیایی سعی کردن زیر آتش ترکا هی بیشتر نیرو بریزن، بیان از شیب بالا، وقتی وارد میشی اونجا از ساحل که وارد میشی بعد شیبه، بیان بالا موقعیت بگیرن، ولی اجازه ندادن ترکا. حتی مهماتشون که تموم شد میخواستن بکشن عقب، مصطفی کمال آمد گفت نه، بمونید، جاتون رو حفظ کنید تا نیروی حمایتی بیاد، این تاج بالا رو از دست ندین. و همینم واقعا کمکشون کرد. منتها کشته بود که رو کشته میافتاد دیگه، از دو طرف همینطوری کشته میدادن. نیروهای کمکی ترک رسیدن، نیروهای عرب رسیدن و همینطور سرباز بود که کشته میشد. ولی نه اونا تونستن بیان بالا، نه اینا تونستن تا یه مدتی مهاجمین رو کامل بریزن بیرون. بعد نیروی بعدی بریتانیایی که اومدن، اینا قرار بود در جنوبتر مثلا پیاده بشن، اینا رو اصلا نذاشتن پیاده شن، انقدر آتیش توپخونه ریختن رو قایقاشون که اینا تو همون قایق غرق شدن، بعضیاشون نشسته مردن. میگن انقدر چسبیده بود به هم، تو این کانال گریت وار میگفت انقدر چسبیده به هم نشسته بودن، همونطوری نشسته تیر خوردن، همونجا مردن. جنگ بزرگ بود دیگه، جنگ بزرگ بود، ولی موج انسان بود که میریختن، همینطوری کشته میدادن، همونطوری میریختن. 30,000 نفر میگن در 2 روز اول تونستن اینا پیاده کنن در شبه جزیره و امیدوار بودن که نیروهایی که پیاده کردن در ساحل‌های مختلف وی و ایکس و وای و دبلیو اینا بپیوندن به هم، ولی ژنرال‌های آلمانی و فرماندهان ترک به رهبری مصطفی کمال جلوشون رو گرفتن و نذاشتن. شرایط آب و هوایی هم واقعا سخت بود، منطقه تابستون داغ، پاییز طوفانی، زمستون یخبندون، اینا مدام زیر آتیش. طولانی شد واقعا، سنگر درست کردن، فرصت نیست که غذا درست کنن، چیزی بتونن بخورن. در یه همچین شرایط بدی طولانی مدت گرفتار شدن. یعنی شکست خودش بد بود، این که سربازای بریتانیایی داشتن شرایط خیلی سختی رو هم تحمل می‌کردن، در طول نبرد فاجعه بارترش هم کرد. من تو این موزه سلطنتی جنگ می‌خوندم، میگفتش که اینا همیشه تشنه بودن، همش در معرض بیماری بودن و آره حجم آتیش از جبهه غربی کمتر بود، ولی جنگ خاورمیانه هم سختی‌های خودشو داشت. از جمله میگم به خاطر اینکه خیلی دربارش صحبت میشه، به خاطر اینکه شکست بزرگی شد براشون. بیایم از گالیپولی بیرون. بعد از گالیپولی چند تا عملیات هم مصطفی کمال در دمشق و حلب و این جاهایی که در عثمانی بود رفت شرکت کرد، علیه روسا بیشتر. بعد برگشت قسطنطنیه. یه تعدادی از اینا باعث پیروزی شد، ولی خب اینا پیروزی‌های کوچک و محلی بود، برای عثمانی کافی نبود و نهایتاً همونطوری که میدونیم جنگ جهانی اول رو در کنار متحد بزرگشون آلمان باختن و امپراتوری عثمانی که دیگه مدتی بود پیرمرد بیمار اروپا بود، بالاخره زرتش قمصور شد. در اثر این شکست گفتن که خب برنده های جنگ بیان، هر کدوم یک قسمتی رو بردارن واسه خودشون، یه جاهایی هم بمونه برای بومی ها از امپراتوری عثمانی. منتها شرایط اونطوری پیش نرفت. عثمانی جنگ شد، بعد ما میدونیم این طرف دوباره اعراب شورش کردن، داستان حجاز و حسین و پسران حسین و سایس پیکو و لورنس عربستان و اینا رو ویدیوهاشو قبلا ساختیم. اینا ولی همه قسمت آسیایی عثمانی. سمت اروپایی چه خبر بود؟ سمت اروپایی یونانیا دیدن فرصت مناسبه، گفتن بریم یه سیخونکی بزنیم، شاید ما اصلا رفتیم استانبول رو گرفتیم. کی به کیه؟ عثمانی که دیگه نیست که. سلطان عثمانی هم از این ور میخواد قافیه رو نوازه، میگه نه آقا بیاین جمع شین،
از مملکت دفاع کنیم اینا، ولی دیگه مصطفی کمال که الان شخصیتی هم شده گوشش به حرف سلطان و اینها بدهکار نیست. اینجاها دیگه مصطفی کمال فقط فرمانده نظامی نیست، داره میره رهبر سیاسی هم بشه. خودش پا شد یک مجمع ملی را انداخت و جنبش دفاع ملی و اینها در آنکارا و مشغول جنگ شد با یونان. جنگ با یونان یک جنگ 4 ساله‌ای هست، 1919 تا 1922، دقیقاً 100 سال پیش تموم شده. 3-4 سال اینا جنگیدن و یونانی‌ها رو شکست دادن. جنگ‌هایی که معروف به جنگ‌های استقلال ترکیه. بعد به پشتوانه این پیروزی و با کارنامه قابل دفاعی که حالا داشتن، همون مجمع عمومی که مصطفی کمال شکل داده بود، آمدن گفتن آقا این قضیه عثمانی هم دیگه بس دیگه، جمعش کنیم. یه قانون اساسی جدید نوشتن، گفتن ترکیه از این به بعد جمهوری ترکیه است. ترکیه چیه؟ همین تیکه مرکزی که از امپراتوری عثمانی مونده و دست کسی بهش نرسیده و ما جنگیدیم نذاشتیم دست کسی بیفته، در همین تیکه مونده جمهوری ترکیه تأسیس شد و مصطفی کمال هم شد رئیس جمهورش و تا سال 1938 که از دنیا رفت رئیس جمهورش مون. اینا قصه به قدرت رسیدنشه. کلی قصه هم هست درباره بعد از اینکه به قدرت رسید که کارهایی که ما آتاتورک رو ممکنه بیشتر به اونا بشناسیم. ساختن ترکیه جدید. آتاتورک با فرماندهی نیروهای جنبش ملی ترکیه، یونانیا و ارمنیا و فرانسویا و جدایی طلبا و بریتانیا و اینا رو همه رو شکست داد. ظرف 4 سال ترکیه امروزی رو اون وسط نگه داشت، جمهوری ترکیه رو بنا کرد. یه اشاره کوتاه کردم به ارمنیا. واقعیت اینه که داستان شکلگیری ترکیه همش هم مقاومت قهرمانانه نیست دیگه. در همین داستان، در دل همین داستان، نسل کشی ارامنه رو داریم که از زمان عثمانی البته شروع شد، در زمان این جنگ‌های استقلال ادامه داشت و قربانیان بسیاری گرفت، هم انسانی هم فرهنگی و هم مثلا اتفاقات دیگه‌ای رو باعث شد. نسل کشی ارامنه از حساس‌ترین موضوعات تاریخی منطقه هست. همه کشورها اینو به عنوان نسل کشی قبول ندارن. 31 کشور قبولش کردن. ترکیه اصلا همچین ادعایی رو نمیپذیره، میگه که اقداماتی اون موقع شده که اقدامات مشروعی بوده. موضوع ما الان این نیست. برای این موضوع لینک در توضیحات میذارم، پادکست فارسی هم هست، میتونید مطالعه بیشتر بکنید. ما میخوایم کار آتاتورک رو ببینیم و نمیخواستیم که بدون اشاره به اون موضوع هم از اینجا رد بشیم. 15 سال آتاتورک رئیس جمهور ترکیه است. ولی 15 سال در مقیاس تاریخی عدد خیلی بزرگی نیست دیگه. ولی در همین دوره 15 ساله تغییرات خیلی بزرگی اتفاق میفته. جنگ تموم میشه، مسیحی‌ها عملاً حذف شدن، سلطان تبعید شده، حکومت جدید میخواد درست بشه. میراث یک حکومت سلطنتی اسلامی 6 قرنه رو میخواد جمع کنه، کشور رو مدرن کنه. اینجا دوره اصلاحات سنگین آتاتورک شروع میشه. مدرسه‌های دینی جمع، مدرسه‌های مدرن برقرار، حقوق بیشتر برای زنان، تغییر الفبا، نام خانوادگی درست کردن، همه باید اسم فامیل داشته باشن. فامیل خودش هم اینجا شد آتاتورک، نماد ملی گرایی ترکا، پدر ترکا. یه طوری که واقعا الان هم خیلی از مغازه‌ها، خیلی خونه‌ها، رستوران‌ها عکسش هست. جالبه، میدونیم دولت فعلی اردوغان خیلی دل خوشی از آتاتورک نداره، ولی خب همچنان هست و به نظر میرسه برای گروه بسیار بزرگی در ترکیه آدم بسیار محبوب و محترمی هم هست. ما اینجا زیاد درباره کمالیسم و کارهای آتاتورک بعد از به قدرت رسیدن حرف نزدیم، باشه برای یک ویدیوی دیگه ای. این ویدیو رو اگه ببینیم که مثلا خوب استقبال شده و اینها، این برای ما میشه نشونه‌ای و اون ویدیو درباره کارهای بعدی آتاتورک رو هم میگذاریم در برنامه. یک کوچولو درباره زندگی شخصیش بگیم. آتاتورک چند بار ازدواج کرد، چند زن دیگه هم بودن که به نظر میرسه رابطه هایی داشتن. یکیشون یه خانومی بود که در شرایط مشکوکی هم یا کشته شد یا خودکشی کرد. ولی از همسرانش معروفتر شاید فرزندخونده هاش باشن، چون آتاتورک یک پسر و 12 دختر رو در طول زندگیش به فرزندخواندگی گرفت. معروفترینش دختری بود به نام سبیها که شد اولین زن خلبان جنگنده در کل دنیا و اولین زن خلبان ترکیه. یه فرودگاهی هم در نزدیک استانبول به نامش هست، فرودگاه سبیها، که خیلی‌ها میشناسنش. اینطوری که ویکی‌پدیا میگه درباره دین و مذهب و اعتقادات شخصی و اینای آتاتورک هم یه مقداری حرف و حدیث هست. بعضیا میگن خیلی مسلمان بوده، ایناشو نمیدونیم، شاید خیلی هم مهم نباشه. چیزی که میدونیم البته اینه که مثلا خب الکل میخورده و خیلی هم میخورده، روزی نیم لیتر میگن بزرگوار راکی میخورده. اواخر عمرش هم دیگه آنکارا نبود، رفته بود استانبول در کاخ دولماباغچه که آخرین سلاطین عثمانی هم اونجا زندگی میکردن. دفتر کارش هم همونجا بود. میشم دید الان متاسفانه اجازه عکاسی و فیلمبرداری و اینا توش نمیدن، ولی من وقتی دیدم چیزیش که برای من جالب بود اون اتاق و تختی بود که توش از دنیا رفت.
چند تا تابلو رو دیوار تو اون اتاق، از جمله یه تابلو یه منظره کوهستانی بود اگه اشتباه نکنم و نوشته بود که آره آتاتورک میگفت من آرزو دارم خوب که شدم برم سالهای آخر زندگیمو اونجا زندگی کنم، در آرامش طبیعت زندگی کنم، که برای من جالب بود دیگه، از آدمی که چنین اثری در تاریخ یک کشور گذاشته در سالهای آخر باز دنبال آرامش و نزدیکی به طبیعت و اینهاست. خیلی منو راستش به فکر فرو برد. در ترکیه امروز پل و سد و استادیوم و اینها به نام آتاتورک هست، عکسش تو خونه ها هست، رو پول هست. ساعت 9:05 صبح 10 نوامبر میگن که ماشینا وای میسن، 1 دقیقه سکوت، چون ساعت و روزیه که از دنیا رفت. به جز ترکیه در جاهای دیگه دنیا هم یادبودها و یادمانهایی برای آتاتورک هست، از هند و پاکستان و بنگلادش تا هلند تا استرالیا، مکزیک. با اینکه اصلاحات سکولاری انجام داد، در دنیای اسلام هم محبوب بود کم و بیش، به خاطر اینکه در دنیایی که همه قدرت‌ها مسیحی بودن یک کشور مسلمان درست کرد، از کشور مسلمان دفاع کرد. آدمی بود که هم چرچیل تحسینش کرد، هم هیتلر گفت که آتاتورک ستاره‌ای بود در تاریکی. و برای رهبران منطقه ما مثل جواهرلال نهرو و انور سادات و البته رضا شاه میدونیم که چقدر آدم الهام بخشی بود. این مختصر و مفید داستان آتاتورک بود. مختصر بود، امیدوارم مفیدم بوده باشه. و داستان گالیپولی درباره کمالیسم یا آتاتورکیسم، اصلاحات فراگیر سیاسی، اجتماعی، مذهبی، فرهنگی ترکیه آتاتورک و تغییر ترکیه از عثمانی به جمهوری ترکیه. اگر استقبال از این ویدیو خوب باشه بعداً یک ویدیوی دیگه درست خواهیم کرد. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس، سابسکرایب کنید لطفاً که بقیه ویدیوها رو بتونید